این حاجی ها در داخل دارد. حاجی های ما را 10 بار هم بعضا حج میکنند، نه که زبانش پاکیزه نیست. از فرودگاه تا خانه دیدی 10 کس میرنجانند. بسیار حاجی های ما نه دعای پدر میگیرند نه مادر، نه احوال زندگیش نگاه میکنه، قرض قوانا میکند و میرود. بعضا همین چیزا هم مسابقه است. من رفتم آمدم، حج رفتی، زیارت کردی، از خدا چیزی طلب کردی، برای خودت کردی. منت نکن، با کسی دیگر منت نکن. تو همون شخص هستی، دیگر نشده ای. همون احمد زیارت کردی، خانه خدا آمدی، همون احمد.